تصور کنید که به یک کافه خیلی دنج توی یک روستا رفتید. رفتار گارسون‌ها بسیار صمیمانه و فرندلیه. غذا خونگی، گرم و تازه است و جو اونجا برخلاف دنیای امروز بدور از هر گونه استرس و تلاطمه. اما پشت این ظاهر آروم و معصومانه و جذاب یک راز عمیق و تاریک نهفته است. رازی که هیچ کدوم از کارکنای این کافه جرأت ندارن ازش صحبت کنن. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. خیلی وقت بود که سراغ فرقه ها نرفته بودیم. خیلی زیاد برام کامنت میذاشتید که باز دوباره فرقه بیار، از فرقه بگو، چرا اون پلیلیستی که مربوط به فرقه هاست آپدیت نمیشه و گفتم اوکی امروز بریم سراغ یک فرقه. فرقه‌ای که می‌خوایم امروز ازش صحبت کنیم یک کالتیه به نام 12 قبیله که از سال 70 فعالن. از همون سال 70 بسیار اکتیو بودن، افراد خیلی زیادی رو تونستن جذب خودشون کنن. خیلی از آدم‌ها دوست داشتن وارد این کالت و به اصطلاح فرقه بشن و می‌خوایم با هم بررسی کنیم ببینیم که اصلا هدف این فرقه چی بود، چرا انقدر طرفدار داشت و ابهامات، رازهای پشت پرده در این فرقه چیا هست. خیلی از چیزهایی که من براتون تعریف میکنم شامل حرفهای بازمانده هاست. حالا سوای خیلی از مستندهایی که وجود داره، سوای خیلی از مطالبی که نوشته شده، بیشترش حرفهای بازمانده هاییه که قبلا عضو این فرقه شده بودن و تونستن شانس آوردن، شانس بودن به یک روشی از این فرقه فرار کردن، اومدن بیرون، چون اکثریت چنین شانسی رو نداشتن و حالا اومدن به صورت کتاب یا صحبت با خبرنگارها، شرکت در مستندها راجع به چیزهایی که توی اون فرقه اتفاق میافتاده صحبت کردن. من تمام اینا رو گوش دادم و سعی کردم مطالب رو جمع آوری کنم و داستان امروز براتون تعریف کنم. گفتیم این فرقه از دهه 70 مشغول به کاره. بریم از همون دهه 70 شروع کنیم. آمریکا توی دهه 70 به خاطر اثرات جنگ ویتنام توی هرج و مرج و پریشونی بود. از طرف دیگه جنبش حقوق مدنی سیاه پوستا توی آمریکا راه افتاده بود که هدفشون پایان دادن به تفکیک و تبعیض نژادی بود که این جنبش از سال 55 شروع شده بود و تا 68 ادامه داشت. خب خیلی جامعه رو متحول کرده بود، یعنی تغییرات بزرگی در حال حاضر توی این دهه‌ای که ما داریم ازش صحبت می‌کنیم در جوامع به وجود اومده. این تغییرات چه ریزالتی رو به همراه داشته؟ مردم نسبت به گاورمنت، ادیان و مؤسسه‌های مذهبی و سنتی و کلیسا و اینجور جاها بی‌اعتماد شده بودن. همه دنبال یک هدف بودن که اون رو فالو کنن، هدفی که بدور از این چیزهای سنتی مذهبی باشه، هدفی که جدید باشه و به زندگیشون یک معنی و جهتی بده. همون موقع‌ها یه سری لایف استایل مد شد که برخلاف فرهنگ اون زمان بودن، با جامعه سنتی اون موقع سازگار نبودن. چه لایف استایلی؟ افرادی بودن که از عشق آزاد صحبت می‌کردن، از عرفان و معنویات صحبت می‌کردن، به جنگ اعتراض داشتن. این لایف استایل‌ها بین جوونا و افرادی که می‌خواستن تابوها رو بذارن کنار خیلی محبوب شده بود. حالا ما می‌خوایم با یک آقایی آشنا شیم به اسم البرت یوجین اسپریگز که از این موقعیت استفاده می‌کنه و به همراه همسرش یک فرصتی می‌بینه، اپورتونیتی می‌بینه و میگه که اوکی الان وقتشه که من یک چیز یونیک و خاص خلق کنم. البرت توی 18 می 1937 در ایالت تنسی به دنیا اومد.
اطلاعات زیادی در رابطه با دوران کودکیش وجود نداره. من خیلی تحقیق کردم اینکه پدر و مادرش دقیقاً چطوری بودن، چه اوقاتی رو توی خونه میگذروند و من فکر میکنم اصلی ترین دلیلش اینه که خودش اصلاً با هیچ کس در رابطه با دوران کودکی و نوجوانیش صحبت نکرده. بعضی وقتا برای من مینویسید چرا مثلا راجع به کودکی بعضیا صحبت نکردی و پرونده رو تموم کردی؟ خب به خاطر اینکه چیزی نیست در منابع و من که نمیتونم از خودم حرف در بیارم. در رابطه با البرت هم همینطور. اطلاعات خیلی کلیه که حالا من همونا رو براتون میگم. قبل از اینکه به فکر این بیفته یه چیز جدیدی خلق کنه، توی یک دبیرستانی در همون ایالت تنسی به عنوان مشاور برای دانش آموزا کار میکرد. زندگی البرت زندگی پیچیده‌ای بود و همیشه تو فکر این بود که من باید مسیر معنوی خودم رو پیدا کنم. من باید بتونم تکامل داشته باشم، تکامل پیدا کنم. اون اوج معنویت، رستگار شدنی که خیلی ها تو زندگیشون تونستن پیدا کنن و من هنوز نتونستم به دست بیارم. حالا چرا انقدر البرت دنبال معنویت و تکامل و رستگاری و اینجور چیزاست و فکر میکنه که حالا اون دینی که بهش باور داشته براش کافی نبوده؟ جوابش خیلی ساده است. به خاطر اینکه البرت توی یک خانواده خیلی خیلی مسیحی بزرگ شده. تمام مدت توی دوران کودکی و نوجوانیش میرفته کلیسا، همیشه انجیل رو مطالعه میکردن. مثل خیلی از پرونده هایی که ما قبلتر با هم بررسی کردیم، بابت هر چیزی به جای اینکه به مراجع معتبر رجوع کنن میرن سراغ مثلا یک کتاب به اسم کتاب مذهبی. خانواده البرت همینطوری بود و خب مسیحیت، مذهب کلا خیلی نقش پررنگی در زندگیش داشت. اما وقتی که به بزرگسالی میرسه اعتقاداتش رو از دست میده. چرا؟ سنش که یکم میاد بالاتر متوجه میشه که توی بعضی از کلیساها یا مؤسسات مذهبی فساد وجود داره. حالا فساد مالی، فساد اخلاقی. میفهمه به جای معنویات فقط روی مادیات و ثروتشون فوکوس میکنن و خیلی بدش میاد، زده میشه از دین، حداقل از دین مسیحیت. باعث میشه که به فکر فرو بره، در مورد ادیان دیگه تحقیق کنه. خب از مسیحیت که اطلاعات خیلی کاملی داشت، شروع میکنه راجع به دینهای دیگه ریسرچ انجام دادن، مثلا یهودیت. و خب از اونجایی که تمام دینها یه ویترینی دارن و یه سری چیزهای خیلی قشنگی رو توی اون ویترینه چیدن و وقتی شما وارد عمق ماجرا میشی، وقتی وارد اون مغازه میشی، تارعنکبوت و اینا داخلش میبینی و میبینی فقط ویترینه بود که قشنگه. از یهودیت هم خیلی خوشش میاد و میاد چیزهایی که تو مسیحیت به نظرش خوب بود، درست بود رو با چیزهایی که در یهودیت درست بود، اینا رو همه رو با هم ترکیب میکنه، میریزه توی میکسر، با هم میکسشون میکنه و یک دین جدیدی برای خودش ابداع میکنه. حالا چرا البرت انقدر اصرار داشت که من باید برای خودم دین ابداع کنم، اینونت کنم؟ به خاطر اینکه باور داشتش هیچ کدوم از ادیانی که من دارم مطالعه میکنم اون خالصی رو، اون پاکی از فساد رو ندارن و من دوست دارم یک دینی بیارم که واقعا خالص و پاک باشه، فسادهایی که در دنیای امروزی وجود داره داخلش نباشه. خب اولین بار میره توی یکی از همون شهرهای کوچیک در ایالت تنسی و این دین رو به صورت پابلیک معرفی میکنه. و یک چیزی که راجع به این شهر باید بهتون بگم، این شهر بسیار مردمش مذهبی بودن و مذهبشون هم مسیحیت بود، بسیار به مسیحیت معتقد بودن. اولش قطعا برای البرت گارد گرفتن، گفتن برو بابا چرت و پرت چرا میگی و اینا. اما البرت میگه که ببینید خیلی از چیزهایی که دین من داره همین مسیحیت، یعنی شامل همین دین مسیحیت میشه، اما من اینو تکمیل کردم مسیحیت رو. خب خیلیا که ایگنورش کردن، گفتن برو چرت و پرت نگو، تو داری کفر انجام میدی و از این باورها. یه تعداد کمی براشون جالب شد که خب بیشتر راجع به دینت ما بشنویم.
اینا رو جمع میکنه، میشینه براشون کتاب انجیل رو تفسیر میکنه. حالا این تفسیر دیگه اسمش، یعنی هر کس میتونه یک برداشتی از اون موضوع داشته باشه. از دیدگاه خودش بود، یه جورایی داشت مثلا میگه ببینید اینجا توی کتاب انجیل اینطوری میگه، منظورش فلان چیز نیست، منظورش فلان چیزه و من این رو در دینم درستش کردم، اصلاحش کردم، اصلش این موضوعه. اینجوری با مغز آدم ها شروع میکنه بازی کردن و تعدادی رو میتونه جمع کنه برای خودش. باورهایی هم که داشت بیان میکرد، حرفهایی که داشت میزد، ترکیبی از سنتهای بسیار سختگیرانه زمان قدیم با افکار مدرن بود. یه چیز تو مایه های مثلا پیتزای قرمه سبزی یا همچین حالتی. مردم رو بسیار تشویق میکرد که شما باید از معنویات، اگر میخواید وارد دین من بشید، باید از معنویات کاملا پیروی کنید، اما همونقدر که از معنویات دارید پیروی میکنید باید از خود من هم پیروی تمام و کمال رو داشته باشید. یه حالتی که من بت شمام، من این دین رو آوردم، من مثلا محمدتونم، من مثلا مسیحتونم، میدونید یه همچین حالتی. حالا الان قطعا برای خیلی ها سواله که اون مردم چقدر احمق بودن و باور کردن و در حماقت و جهل بشریت که اصلا نمیشه حرفی زد، بی انتهاست. ولی یکی از دلایلی که میتونستن جذب این آدم بشن، شخصیت کاریزماتیکی داشتش که البرت در خودش تونسته بود نگه داره، تونسته بود نشون بده. نوع صحبت کردنش، جوری که میتونست مردم رو متقاعد کنه، بادی لنگویجش، اطمینانی که به حرفهاش داشت، اعتماد به نفس بالاش، اینا همه برای مردم جذاب بود، گیرا بود و باعث میشد که حتی اگر میخوان بلندشن برن بگن چرت نگو بابا، یه چند دقیقه بیشتر بشینن، بگن حالا بذار ذره دیگه گوش کنیم چی میگه. همون چند دقیقه بیشتر نشستنه، حالا بذار یکم دیگه گوش کنیم، باعث میشد که خیلی هاشون در آخر تو دام این دین بیفتن. اکثر کسایی که به البرت جوین میشدن افراد جوان بودن، به خاطر اینکه جوانها از دینهای قدیمی که مثلا توسط مادر و پدر بزرگ، مادر بزرگ و اینا بهشون به ارث رسیده بود، خسته شده بودن و دنبال یک چیز جدیدی بودن، یک چیزی که واسه شون معنی دار باشه. و ما داریم از دهه 70 و 80 صحبت میکنیم، دهه هایی که به هر حال اندازه الان آگاهی رسانی نشده، مردم هنوز یک مقدار اعتقاداتشون پررنگ‌تره، خرافاتشون بیشتره، هنوز هم البته همینطوره، ولی خب اون زمان خیلی افتضاح‌تر بود این موضوع. مثلا میگم جوانای الان این باور رو خیلی هاشون من میبینم دارن که کلن هر دینی دینه، به درد نمیخوره، چرا بریم دنبال دین؟ ما میدونیم که چی درسته چی غلطه، اگرم جایی ندونیم میریم حقوق میخونیم، میریم مثلا روانشناسی میخونیم، میریم با تراپی صحبت میکنیم، میریم با مشاور مالی صحبت میکنیم، میریم با متخصصش صحبت میکنیم، دین نمیخوایم. اما زمان قدیم جواناش اینجوری نبودن، بیشترشون میگفتن ما از اون دین قدیمی خسته شدیم، یه دین جدید میخوایم. باور البرت این بود، در واقع ایمان داشت که برای متحد شدن و نزدیک شدن انسانها به هم باید از مادیات و امیال دنیوی دست کشید. بالاخره بعد از چند وقت میتونه یک گروهی جمع کنه، حالا دوستان بهش میگن گروه، ما میگیم فرقه، کالت، و اسمش رو میذاره فرقه 12 قبیله. این اسم، این نامگذاری 12 قبیله باعث شده بود که افراد این فرقه احساس خاص بودن بکنن، حس برتری نسبت به مردم عادی داشته باشن. یه حالتی که ما از همه جا آدم‌ها رو قبول میکنیم در خودمون، ما برتریم. زنها و مردای جوان زیادی همینجوری روز به روز بیشتر عضو این کامیونیتی البرت می شدن و الان دیگه کارهای البرت شامل فقط نشستن و خوندن و تفسیر انجیل نبود، بلکه سخنرانی های عمیق می کرد، طولانی، و به قول خودمون آخوند شده بود دیگه، پای منبر می رفت. این رو هم بهتون بگم، در ابتدا اسمشون درخت تاک یا همون انگور بود، اما به مرور زمان که یه مقدار اعضاشون بیشتر شد اسم فرقه رو گذاشتن 12 قبیله.
خب ما الان یک مقدار زمان رو بزنیم جلو. الان تعدادشون زیاد شده، شروع کردن با هم زندگی کردن، وسایلشون رو شیر کردن و پیروی کردن از دیدگاه‌ها و روش‌های زندگی که البرت بهشون یاد داده و گفته. البرت به فالووراش میگفت که تک تک اونا توسط خدا انتخاب شدن تا انسانیت رو زنده کنن. پس همه اونا، یعنی همه فالوورها، همه افرادی که اعضای این فرقه هستن، منحصر به فردن و شیوه زندگی یونیکی دارن، شیوه زندگی که در هیچ فرقه‌ای در هیچ کجای جهان دیده نشده. حتی به اعضای فرقه تلقین شده بود که البرت تنها آدم روی کره زمینه که با خدا در ارتباطه و کلید خوشبختی اونا توی دستاشه. هر چقدر که اعضای این فرقه بیشتر میشد، کامیونیتی جمعیتش میرفت بالا، اینا بیشتر ایزوله میشدن و ارتباطشون با دنیای بیرون قطع میشد. اعضا از یه جایی به بعد باید از قوانین خاصی پیروی میکردن، قوانینی که ما توی فرقه ها خیلی زیاد بررسی کردیم، خیلی زیاد ازشون صحبت کردیم. مثل چی؟ یکی از اصلی ترین قوانین قطع ارتباط با خانواده هاتون، چون از نظر البرت افرادی که خارج از این فرقه بودن، افرادی که به اونا جوین نشده بودن، تاکسیک بودن. حالا مهم نیست مادر طرف باشه، پدرش باشه، همسرش باشه، سیبیلینگش باشه، اونا جوین نشدن به ما، اونا مسمومن، اونا تاکسیکن. اما این تازه شروع کنترلگری های البرته و قرار اوضاع دارکتر و بدتر و پیچیده تر از این حرفا بشه. بریم تا بیشتر و بیشتر از این فرقه براتون بگم. البرت مدام به پیرواش میگفت که ماها اسرائیلی های حقیقی هستیم، ما از بازماندگان 12 قبیله بنی اسرائیلیم و ما گروهی هستیم که باعث ظهور مسیحیت میشیم. یعنی من وقتی داشتم این پرونده رو بررسی میکردم کلن آب روغن قاطی کردم. یادم رفت که محمد مال کدوم دین بود، مسیح مال کدوم دین بود، یهود کدوم بود. اصلا گیج شدم دیگه، اینقدر که البرت همه چی رو با هم توی این دینش میکس کرده. حتی البرت خیلی اعضا رو مجبور میکرد که یونک صداش کنن، به معنای مسح شده. نمیدونم تلفظ فارسیش رو دارم درست میگم یا نه، مسح دیگه، من چون گوگل کردم، اگه اشتباه کردم بهم بگید. اسمش رو تغییر داد برای بعضیا به یونک که بفهمونه به اعضای فرقه من آدم خاصیم، نقش مهمی رو در این فرقه دارم ایفا میکنم، به عنوان یک لیدر خیلی مهمم. اگر من نباشم این فرقه هم نیست، اگر من نباشم شما هم دیگه نمیتونید با خدا صحبت کنید. ما رسیدیم به دهه 80 و 90 و این فرقه صدها پیرو از سراسر آمریکا و حتی کشورهای خارجی دیگه داشت و رسما تبدیل شده بود به یک جنبش معروف. خیلی اسمش داشت هی پیش بقیه میپیچید. اونجا بود که فرقه 12 قبیله شروع میکنه به راه اندازی رستوران ها، کافه ها و زمین های کشاورزی. چرا؟ خب بالاخره باید مخارجشون رو از یه طریقی تامین میکردن دیگه، چون درسته که تمام مال و اموال اعضا رو میگرفتن برای خودشون، اما حالا مگه مثلا چه کسایی جوین میشدن به این فرقه ها؟ کسی که خیلی مال و اموال آنچنانی داشت که نمیومد وارد این فرقه ها بشه. اعضای این فرقه در بند قوانین سختگیرانه‌ای بودن، همونطوری که بهتون گفتم، و به معنای واقعی تمام جنبه‌های زندگیشون کنترل میشد. فرار از این کنترل شدن زندگی، یا بهتره بگیم فرار از این کابوس، براشون غیر ممکن بود. چون اگر کسی کوچکترین مخالفتی میکرد با چیزی، به این معنا نبود که آقا نظرش مخالفه، فلان چیز رو قبول نداره یا فقط نظر همسویی نداره، بلکه به این معنا بود اون آدم از خواست خدا نافرمانی کرده. این گروهی که از یک شهر خیلی کوچیک شروع شده بود الان به نیویورک، ورمانت و بخش‌های مختلف آمریکا رسیده بود، به اروپا رسیده بود، به آمریکای جنوبی و استرالیا هم نفوذ پیدا کرده بود. اما باورهای این فرقه دقیقاً شامل چیا بودن؟ بیشتر براتون بگم. اعضا باید از مادیات و اموال خودشون میگذشتن. اینو گفتیم. یعنی چی؟
وسایلشون رو کاملا باید به صورت مشترک با هم استفاده می‌کردن. مثل یک اعضای دیگه خانواده که باید شبانه روزی با هم یه جا زندگی کنن. ولی خب باز اعضای خانواده خیلی مثال درستی نیست، چون اعضای خانواده هم پرایوسی خودشون رو دارن، اتاق شخصی خودشون رو دارن، لوازم خودشون رو دارن. اعضای خانواده‌ای رو تصور کنید که هیچ چیز شخصی با هم ندارن. هیچ کسیش پرایوسی نداره، حق نداره بگه مثلا فلان شیء مال منه. منیت به اصطلاح وجود نداره. من نباید بیان بشه در این فرقه. فرزندهای اعضای فرقه کاملا به دور از دنیای بیرون و در محیطی بسته و ایزوله رشد می‌کردن. حتی حق نداشتن به مدرسه هم برن. مادر و پدراشون خودشون باید به بچه‌ها درس میدادن، چون البرت باور داشت اگر بچه‌ها رو بفرستید مدرسه، اگر بچه‌ها رو رها کنید در جامعه امروزی، بلا استثنا در معرض فساد قرار میگیرن. وقتی ما راجع به بچه‌ها صحبت میکنیم یعنی افرادی که تجربهشون توی این دنیا خیلی کمه. این بچه‌ها هم هیچ درک و آیدیایی از دنیای بیرون نداشتن. خیلی دردناکه. فکر کنید اصلا فکر میکردن دنیا همون فرقه‌ایه که دارن میبینن و به این بچه‌ها به چشم دارایی و سرمایه‌های فرقه دیده میشدن. تربیت‌های بسیار سختگیرانه‌ای روشون انجام میشد. مجبور بودن دیسیپلین های خیلی خاصی رو رعایت کنن و از همون ابتدا اطاعت کردن های خیلی زیاد رو باید یاد می گرفتن. مطیع بودن رو باید خوب یاد می گرفتن. فرقه روی بچه ها کنترل کامل داشت. اگر کودکی کاری می کرد که از نظرشون غلط بود یا حالا برخلاف اون آموزه هایی بود که بهشون داده بودن، تنبیه های زیادی براشون در نظر می گرفتن. فارغ از این که بچه است، کودکه. از این فرقه گزارش های خیلی زیادی از ابیوز و تنبیه های فیزیکی سخت که اکثرش تنبیه های فیزیکی با میله بوده در دست هست و خیلی ها، حالا سوای اونایی که از این فرقه اومدن بیرون، کودکیشون توی این فرقه بوده یا کودک داشتن توی این فرقه یا اصلا هیچ کدوم و دیده بودن کودکانی که در اون فرقه بودن. سوای این افراد، آدمهای معمولی که توی مثلا اون شهرها بودن و بعضی وقتها اعضای این فرقه رو بیرون میدیدن، بارها تو اماکن عمومی دیده بودن، مشاهده کرده بودن که بچه ها رو دارن کتک میزنن، مثلا اون مادره اون پدره، به خاطر اینکه اون فرزند اصول اخلاقی رو زیر پا گذاشته اون کودک، بچه هست مثلا بلند خندیده یه جو یا نمیدونم چی بگم، بچه هست بچگی کرده، این فکر می‌کنم بهترین معادل باشه. به شدت کتک زدن بچه ها رو تو همون خیابون، تو اماکن عمومی. خب چنین محیطی قطعاً باعث ترس بچه ها میشه، باعث میشه که یاد بگیرن اوکی ما باید از همه چیز اطاعت کنیم، ما باید کودکان مطیعی باشیم، این تنها راه سروایوه. گفتیم که حق نداشتن مدرسه برن مثل خیلی از بچه‌های معمولی دیگه و خانواده ها به بچه‌هاشون باید خوندن و نوشتن و کلاً درس یاد میدادن. مدرسه های کوچیک داشتن توی این فرقه و توی این مدرسه ها بهشون مثلا ریاضی و خوندن و حساب کتاب و اینا یاد میدادن در حد خیلی خیلی ابتدایی و بگم 95% چیزایی که آموزش میدادن آیات انجیل بود و بخش‌هایی از کتاب‌های مذهبی دیگه که حالا به درد البرت میخورد، به نظرش خوب اومده بود، به نفعش بود، اینجوری بگم بهتره، و بچه‌ها باید اینا رو حفظ میکردن. ببینید در واقع چیزهایی به بچه‌ها یاد میدادن که برای فرقه سود و منفعت داشته باشه. مثلا باغبونی و کار کردن توی رستوران‌ها یا کافی شاپ‌ها. کار کشیدن از کودک ها که زیر سن قانونی بودن و کودک آزاری از جمله کارهای غیر قانونی و خیلی عادی در این فرقه بود. مثلا شما می دیدید یک بچه 6-7 ساله است و باید ساعتهای زیادی مشغول باغبونی کردن باشه. برای ساعتهای طولانی به بچه ها غذا نمی دادن تا دیسیپلین رو یاد بگیرن و اگر بدون اجازه خودشون می رفتن غذا برمی داشتن، یه قسمتی بود بیسمنت، زیر زمین، می رفتن اونجا و زندانی می شدن.
این رو هم بگم اصلاً به سلامت اعضا اهمیتی داده نمیشد و از خدمات پزشکی محروم بودن، چون البرت مثل باز خیلی از فرقه های دیگه باورش این بود که نه پزشکا شیادن، قرص های شیمیایی نمیدونم فلانن، اصلا با علم بیگانه بود دیگه. حالتی بود که سرماخوردی اوکی، انقدر هم تو سرماخوردگی بمون، انقدر این چرک تو بدنت باشه، خودش خوش میشه میفته یا در آخرم میمیری دیگه، واسه ما مهم نیست. ممبرهای این فرقه انقدر ذهنشون شستشو شده بود، انقدر دستکاری شده بود که باورشون این بود اگر ما بخوایم واقعا به اون خلوص نیت برسیم، به اون پاک شدن برسیم، باید از مادیات کامل رهاشیم، اطاعت کامل داشته باشیم از دین البرت و خود البرت و یک هویت جدیدی از خودمون بسازیم. هر جا احساس می‌کردن دارن از این مسیر خارج میشن، سریع باید رو می‌آوردن به آموزه های البرت. حالا البرت این آموزه‌هاش چی بود؟ البرت بعضی از این آموزه‌ها رو از خود کاملا من درآوردی بود، از خودش درآورده بود. یه سریاش هم همونطوری که بهتون گفتم از انجیل و نمیدونم این کتاب آسمونی و اون کتاب مقدس و اینا میکس کرده بود و واقعا یک شیک بزرگی از ادیان درست کرده بود. اسمشو گذاشته بود فرقه 12 قبیله. یادتونه عقب‌تر اشاره کردیم به این که اعضا باید تمام اموالشون رو میبخشیدن به این فرقه. بخشیدن اموال توسط اعضا فقط و فقط به خاطر منافع شخصی البرت بود. در واقع یکی از راه‌های درآمدش بود. ممبرها توی بیزینس فرقه که اصلی ترین بیزینس های فرقه شامل رستوران هایی، مثلا یک رستورانی بود به نام دلی، یه کافی شاپی بود به نام کامن گراوندز، اینا معروف بود، مثلا مردم بیشتر میرفتن، درآمدشون از این رستوران و کافی شاپ ها اینا بیشتر بود، کاملا به صورت مجانی کار میکردن، هیچ دستمزدی دریافت نمیکردن. حتی اگر یک آدمی به اعضای این رستوران، به اعضای این کافه تیپ یا همون انعام میداد، اینا حق نداشتن اون تیپ رو برای خودشون بردارن و این انعام، این پول متعلق به فرقه بود، در واقع متعلق به البرت بود. خب این یعنی چی؟ یعنی اعضا به لحاظ فاینانشیالی کاملا وابستن به فرقه و حتی اگر بخوان از فرقه جداشن هیچ پولی برای چرخوندن زندگیشون بعد از این فرقه ندارن. حالا صحبت از رستوران شد، بریم سراغ محیط این رستوران که خیلی عجیبه. فضاش مثل یه خونه درختیه و روی در و دیواراش نوشته و تصاویر مختلفی از باورها و اسم خداها وجود داره. من که داشتم عکس‌ها رو می‌دیدم واقعا به نظرم ترسناک بود، یعنی من کلام بیافته پامو تو همچین جاهایی نمیذارم، ولی خب برای بعضی‌ها چنین چیزهایی جالبه. یه سری مغازه هم داشتن که توی این مغازه ها عسل، صابون و اشیای چوبی و دستساز میفروختن. بیشتر کاستومرهای رستوران نمیدونستن یا میشه گفت هنوز هم نمیدونن که اونجا متعلق به یک فرقه است. این رستوران و کافی شاپا توی یک روستاییه، توی یک روستای خلوت اگر بگم، و بعضی وقتا گردشگرا میان میبینن اوی چه قشنگ، چه جالب، چه رستوران بانمک و دنجی، بریم بشینیم کافی بزنیم بر بدن حال کنیم، مثلا یه غذایی بخوریم. از پشت پرده کارکنهای این رستوران هیچ اطلاعی ندارن، از اینکه این رستوران متعلق به یک کالته هیچ اطلاعی ندارن. حتی چندین بار پیش اومده بود که یکی رفته بود به مراجع قانونی از این رستوران یا کافی شاپ شکایت کرده بود. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه دیده بود با کارکنهای این رستوران خیلی دارن بد رفتار میکنن. یعنی مثلا اون مدیریتی که توی اون رستوران وایساده بود، اون کسی که گذاشته بودن بالا سر کارکنای این فرقه توی رستوران، خیلی بد داره صحبت میکنه، رفتار میکنه با کارکنها. خب طرف کاستومر بوده، دیده اینو، رفته شکایت کرده و بعدش خود اون شخص و صاحب اون رستوران و اینا همه اومدن، یا مثلا البرت گفتن که نه، این آدم به صورت داوطلبانه اینجا مشغول به کار شده، برای اینکه بتونه معنویتش رو تکامل ببخشه خودش اومده اینجا کار میکنه. وقتی که گندش در میومد که بابا اینا هیچ کدوم سالری نمیگیرن، هیچ حقوقی دریافت نمیکنن، البرت میگفت که آره، اینا خودشون میخوان داوطلبانه کار کنن،
وقتی یکی میگه من میخوام اینجا کار کنم حقوقم نگیرم من بگم نه؟ اما در واقع ممبرها از حق انتخاب و تصمیم گیری محروم بودن. مثلا فرقه براشون تعیین میکرد چطوری لباس بپوشن و چه مدل مویی داشته باشن. باید ظاهرشون شبیه به همدیگه می بود که مشخص باشه همشون از یک گروهن. لباساشون باید فروتنیشون رو نشون میداد. مردها لباسهای بلند می پوشیدن، زنها هم باید دامنهای بلند می پوشیدن یا درسهای بلند، شال می پوشیدن که حتی سرشون هم کاور باشه. صحبت از پوشش و لباس شد. قوانین برای زنها در این فرقه بسیار سختگیرانه تر از اون چیزی بود که برای مردها بود، چون باورشون این بود که زنها باید منزلت و پاک دامنی و اینا داشته باشن و این خیلی به پوشششون ربط داره. یعنی نشد ما وارد یک فرقه بشیم و حتی تو وسط اون کثافتکاریاشون تبعیض جنسیتی ما نبینیم. من حسرت به دلم موند بیام اینجا برای شما یک فرقه ای رو کاور بکنم بگم 1001 گهکاری دارن تو این فرقه میکنن ولی تبعیض جنسیتی داخل این فرقه دیده نمیشه. بریم تا بیشتر براتون از قوانین سختگیرانه راجع به زنا بگم. میکاپ کردن، استفاده از زیورآلات و حتی یه سری رنگا توی لباس پوشیدن ممنوع بود. مردا به عنوان لیدر و نظاره‌گر روی دیسیپلین فرقه بودن. زنها باید مطیع می بودن، یعنی این سمت‌های مدیریت و نظاره‌گری فقط به مردها داده میشد. چرا؟ چون لای پاشون یه چیزی به اسم شندول بود. کارهای خونه رو زنها باید انجام میدادن، بچه‌ها رو باید بزرگ می‌کردن و حتی مردها رو ساپورت هم می‌کردن. بزرگوار البرت یک آخوند درونی داشت که تازه کشفش کرده بود و داشت می‌فهمید چقدر خوبه اینجوری من به همه زور بگم، مف بخورم، شکمم گندشه، پول همه رم بردارم، رأس قدرتم باشم. به دختر بچه‌ها یاد می‌دادن که باید مطیع، فداکار و از خود گذشته باشن. اما به پسرها یاد میدادن که چطوری باید در آینده به یک رهبر، به یک لیدر تبدیل شن. همه اینا نشون میده که این فرقه چقدر سکسیسته. حالا بیشتر براتون از گندای این فرقه بگم. تموم نشده هنوز. توی این فرقه نژاد پرستی بسیار پررنگ بود. بردگی سیاه پوست ها رو شدیداً تایید می کردن، از سازمان های نژاد پرستی مثل KKK حمایت می کردن، فعالیت حقوق مدنی سیاه پوست ها رو خبیث و شیطانی تلقی می کردن و بهتره بگم می کنن، چون این فرقه هنوز هم هست. از همون موقع این باورها بوده تا به همین الان. و علاوه بر تمام این افکار گل و بلبلی که براتون تعریف کردم، فرقه 12 قبیله هوموفوبیک هم هست و همجنسگرایی رو گناه میدونه. همجنسگرایان رو لایق کشته شدن میدونه، لایق مردن میدونه. میگه اون کسی که هر کس که هر گرایشی داره به جز علاقه به جنس مخالفش باید بیفته فورت بمیره. همه انن فقط ما خوبیم. یعنی تا به امروز این فرقه گلچینی از تمام عقاید گند و گوه و کثافت رو در بر داره. باید براش دست بزنیم و جایزه گوهترین عقیده رو بهش در آخر پرونده اهدا کنیم. چند تا مصاحبه می دیدم که چندین نفر که داخل این فرقه بودن و تونستن نجات پیدا کنن بیان بیرون میگفتن که خیلی از ممبرها ناپدید میشدن و وقتی ازشون میپرسیدن فکر میکنید برای چی اینا ناپدید میشدن، میگم به خاطر اینکه اونا هوموسکسوال بودن و ما باورمون اینه که اونا به قتل رسیدن. این قتل ها هرگز علنی نشده، هرگز البرت یا مثلا حالا اعضای اون فرقه رو، کسایی که زیر دست های البرت بودن، روی بقیه نظارت داشتن، به خاطر قتل دادگاهی نکردن چون مدرکی پیدا نکردن. اما ناپدید شدن مثلا یهو کسی که همجنسگرا بوده یهو ناپدید شده
1 بار 2 بار 3 بار میگیم طرف رفته اصلا دیگه نخواسته با هیچ رسانه‌ای هم صحبت کنه یا به خانواده‌اش هم خبر نداده، کلا از همه جا دل کنده از ترس اینکه از فرقه نیان دنبالش. ولی وقتی این نامبر از یه سری حد بیشتر میشه، مثلا 20 نفر و 30 نفر و اینجوری میرسه، یه ذره موضوع بودار میشه و ما داریم از یک لوکیشنی صحبت میکنیم که زمین بزرگ و وسیعیه و همش متعلق به البرته و همه توی اون فرقه با هم همکاری دارن به ناچار به زور و باید دهنشون رو بسته نگه دارن از ترس جونشون. پس کشتن یک نفر و از بین بردن جسدش هیچ کاری نداره. سلیقه و استایل شخصی داشتن یه تهدید خیلی بزرگ برای فرقه حساب می شد. پس هر گونه موسیقی، کتاب و در کل اثر هنری خارج از راهنمودهای البرت به معنای واقعی ممنوع بود. هنر فقط در صورتی اکسپتیبل بود که تم مذهبیشون رو داشته باشه و مطابق با باورهای همون فرقه باشه. خیلی از ممبرها روابط و دوستی هاشون رو به هم زدن و دست به تغییر خودشون زدن تا مورد تایید فرقه و اطرافیان قرار بگیرن. یعنی مجبور شدن که همسو بشن. یک مثالی هست میگه خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. به این باور رسیدن که اوکی باشه این فرقه گند و گوه زیاد داره، ولی اگر ما میخوایم بتونیم دووم بیاریم توی این فرقه ما هم باید باورامون رو همسو کنیم و این هم یکی دیگه از سیاست‌های کثیفی بود که البرت در این فرقه آورده بود و البته ما توی خیلی از فرقه ها هم دیده بودیم رقابت بین ممبرها به وجود میارن یا چنین فضای مسمومی رو به وجود میارن. البرت یه تعداد از اعضا رو به عنوان لیدر انتخاب کرده بود و این افراد رابطه بین البرت و اعضای دیگه فرقه بودن. همین باعث میشد که البرت تو چشم بقیه یک شخصیت مهمتر و مقدستری باشه. حالتی که اگر حتی یک حرف خیلی خیلی مهمی داشتن مستقیم به البرت نمیتونستن بگن. آیت الله البرت در واقع باید به مثلا زیر دستی های البرت میگفتن اون به اون بگه این به اون بگه، اون مثلا بره دیگه اون که مقامش از همه بالاتره بره دستبوسی آقا البرت و به البرت خبر بده. حالا بریم باز از چیزای دارکتر براتون بگم. از اونجایی که در تمام فرقه ها همیشه کله رهبر و لیدر اون فرقه در شورت و اندام خصوصی اعضای فرقه هست، کله البرت هم در شورت اعضاش فرو میره. البرت تصمیم میگرفت که ممبرها باید با چه کسایی ازدواج کنن. حتی اگر بعد از یه مدت لازم میدونست میگفت کاپل ها باید از هم جدا شن. تمام روابط عاشقانه اعضا کنترل میشد. برای کوچکترین دیتیلز، کوچکترین جزئیات در ریلیشنشیپشون باید میرفتن از لیدرهاشون اپرووال میگرفتن. این لیدرها با کی صحبت میکردن؟ با البرت، وگرنه بهشون شیم داده میشد، مجازات میشدن. گیم آف ترونز رو یادتونه سرسی داشت یه جایی راه میرفت و همه بهش شیم میکردن، از اون کلیسای بهش تخم مرغ و گوجه و اینجور چیزا پرت میکردن. دقیقاً یک همچین حالتی توی این فرقه بود. اگر که یک کسی شکایت میکرد که البرت عزیز کلتو از شورت ما 2 دقیقه بکش بیرون ما خودمون ببینیم تو شورتمون چیه، دخالت نکن تو روابط شخصی ما، انقدر بهشون شیم میدادن، انقدر مجازاتشون میکردن که طرف به شکرخوری میافتاد و میگفت اشتباه کردم بیا دوباره کلتو فرو کن تو شورت ما. حتی افکار ممبرها هم کنترل میشد. اونا اصلا حق نداشتن افکار دنیوی و مادی داشته باشن. گفتم بهتون دیگه از سن کم کنترل ذهن رو روشون شروع کرده بودن و اگر از بچه ها در مورد باورهای فرقه سوال میپرسیدن و بچه ها جواب غلط میدادن شدیداً تنبیه بدنی میشدن. هدفشون جلوگیری از مورد انتقاد قرار دادن فرقه و گناه تلقی کردن انتقاد بود. ممبرها تشویق میشدن که افکار بد خودشون رو اعتراف کنن تا پاک شن، اما خیلی وقتها به خاطر همین بیان افکار بد هم تنبیه می شدن. در واقع با تنبیه باید پاک می شدن. خیلی وقتها به لیدرها وثیقه می دادن و بعدها اگر می خواستن فرقه رو ترک کنن به مشکل می خوردن. این عقاید تاکسیک و سمی البرت به همه اعضای فرقه سال به سال تحمیل می شد. بچه ها با همین باورها بزرگ می شدن.
همونجا ازدواج میکردن، همونجا تشکیل خانواده میدادن، بچه دار میشدن و همین باورها رو به بچهشون هم منتقل میکردن. یعنی نسل اندر نسل ادامه پیدا میکرد و دیگه براشون خیلی نرمال شده بود. اگر کسی فکر جدایی از فرقه به سرش میزد، سرزنش میشد و بهش برچسب‌هایی مثل ضعیف و بی اراده بودن زده میشد. عده زیادی هم کلاً میترسیدن فرقه رو ترک کنن به خاطر شستشون مغزی هایی که بهشون داده شده بود. فکر میکردن که ما کجا رو داریم بریم به جز این فرقه؟ دنیای بیرون مردم عادی پر از فساد و تباهی و کثافته. دیگه دنیا همینه دیگه، این الان بهترین آپشن ماست که ما توی این فرقه هستیم. متاسفانه بیشتر اعضای گروه اصلاً تجربه کاری خارج از این فرقه رو نداشتن. دیگه خفن‌تریناشون تجربه کار کردن توی رستوران ها و کافی شاپ هایی که بهتون گفتم رو داشتن. اصلاً ایژوکیشن نداشتن، ارتباطات اجتماعی بسیار ضعیفی داشتن. پس اینا رو همه رو دارم بهتون میگم که بتونید تصور کنید چنین آدم‌هایی با چنین شرایطی بیرون اومدن از اون فرقه براشون واقعا ترسناک میشه. حتی اگر تک و توک افرادی وجود داشتن که این موارد رو نادیده میگرفتن، میگفتن اوکی ما خیلی ضعف داریم، ما توی جامعه خیلی سخت اکسپت میشیم بلا بلا بلا، ولی با وجود تمام اینا باز هم میخوایم از این فرقه بیرون بزنیم، مشکل فقر و هوملس شدن باهاشون پیش روشون بود در واقع. به خاطر اینکه گفتم بهتون همه چیشون رو داده بودن به این فرقه. حتی خیلی ها تلاش میکردن که با خانواده هایی که الان چندین و چند سال قطع ارتباط کردن و به خاطر این فرقه جوین شدن به این فرقه ارتباطشون رو از دست دادن، دوباره در ارتباط قرار بگیرن، دوباره کانکت شدن. اما خب این هم خودش یک چالش بود. مثلا طرف 20 سال بود به مامانش زنگ نزده بود، به باباش زنگ نزده بود، همسرش رو ول کرده بود، میرفت میدید مثلا همسرش یه ازدواج دیگه کرده، 6 تا بچه داره، یا اون مادر و پدر دیگه دوست نداشتن دوباره با اون شخص ارتباط برقرار کنن. در حالت کلی هر گونه ارتباط با افراد خارج از فرقه ممنوع بود، مگر در شرایط اضطراری توی تایم خیلی محدود، اون هم با دستور مستقیم خود آیت الله البرت. یه مستند میدیدم، یه خانومی که قبلا عضو اون فرقه بوده در مورد تجربهش گفته بودش، صحبت میکرد. میگه که اولش لایف استایل فرقه خیلی برام تازگی داشت. این که همه بی‌آلایشن، ساده‌ان، این موضوع خیلی منو جذب کرد. اما چیزی نگذشت که خیلی زود خسته شدم، زده شدم. حالا چرا زده شدم؟ چرا از این فرقه خسته شدم؟ شیفتای خیلی طولانی باید کار میکردم. هیچ حقوقی دریافت نمیکردم. هرگز خودم نمیتونستم اولویت باشم. همیشه باید نیازهای فرقه رو نسبت به نیازهای خودم اولویت قرار میدادم و همه اینا باعث شد که من از یه جایی به بعد از چند هفته هم از نظر فیزیکی هم از نظر منتالی از پا در بیام. اعضای فرقه رو میدیدم که به خاطر منافع مالی دارن برای یک لیدری کار میکنن که داره میگه ما اصلا منافع مالی برامون مهم نیست و من نمیتونستم اینو قبول کنم. میگه لایف استایل جوری بود که شما انقدر از صبح تا شب وقتت رو با کار کردن، یا بهتره بگم با خرم‌مالی کردن، پر میکردی که دیگه شب وقتی میخواستی بخوابی اصلا فرصت این رو نداشتی که به نوع زندگیت، به یک لایف استایل متفاوت فکر کنی یا اینکه از فرقه انتقادی بکنی. نایی برات نمیموند. ما یه سری فرقه ها رو با هم بررسی کردیم که از یه جایی به بعد لیدره چوس و گوزش از هم میزنه بیرون، زیاد از حد درگیر مشروب خوردن میشه، درگیر گل کشیدن میشه، درگیر مثلا مواد مخدر میشه، یا شل میگیره، بر علیهش شورش میکنن. البرت اینطوری نبود. برای همین بهش میگم آیت الله البرت. قشنگ یک آخوند درونی من در این انسان در طی پرونده داشتم میدیدم. البرت مثل عقاب روی تمام منبرها بود. اگر کوچکترین نشونه ای از مستقل شدن در اعضای فرقه میدید و احساس خطر میکرد، فقط احساس خطر، انقدر قوانین رو سفت‌تر و سخت‌تر میکرد که هم پدر اون آدم در بیاد هم بقیه اعضایی که توی فرقه بودن. میدونید دقیقا مثل آرمیا، مثلا یک نفر اشتباه میکنه به کل اعضا پوشاپ میدن، یه همچین حالتی. یک نفر اشتباه میکرد برای همه تنبیه در نظر میگرفت.
ممبرهایی که موقع جوین شدن این فرقه رو پناهگاه میدونستن، یک محل امنی میدیدن، یک جایی میدیدن که وای بی آلایشه و ما به معنویت و این چیزا میرسیم، حالا الان به اسارت گرفته شده بودن و به معنای واقعی در زندان گیر کرده بودن و نمیتونستن بیان بیرون. فرار از فرقه ریسکای زیادی داشت. خیلی ها مجبور شدن مخفیانه فقط با چند تا تیکه لباسی که تو تنشون بوده در حالی که آینده نامشخصی داشتن فرار کنن. چرا که اگر تصمیم فرارشون به گوش لیدرها می رسید، شیم می شدن، تنبیه می شدن، برای مدت زیادی از جامعه اون کالت طرد می شدن و تمام مدت این ترس رو بهشون القا می کردن که شماها دارید از خدا فرار می کنید، شما که از فرقه فرار نکردید، از خدا فرار کردید، از خدا رو برگردوندید. همه ممبرهای سابق بعد از فرار نیاز به تراپی های شدید داشتن. پروسه درمانشون با توجه به ابیوز های مداوم، کنترلگری های بسیار سخت، شستشوی مغزی طولانی تبدیل می شد به یک پروسه درمان واقعا مفصل. پروسه درمانی که معلوم نیست اصلا هرگز بتونن از نظر منتالی به شرایطی که قبل از جوین شدن به اون فرقه داشتن برگردن یا نه. این شرایط برای افرادی که از بچگی با روش‌های بیمارگونه اون فرقه بزرگ شده بودن خیلی هم سخت‌تر بود. این رو در نظر داشته باشید، چون از بچگی داشتن شستشوی مغزی می شدن. علاوه بر این شرایط برای پدر مادرهاشون هم سخت بود، چون فهمیده بودن که بابا این همه سال ما با شیوه های غلط این کالت بچه هامون رو بزرگ کردیم و شکنجه روانی و فیزیکی دادیم و خب این برای یک پدر و مادر خیلی سخته دیگه. یه جایی تو زندگیشون به این باور برسن که ای وای ما داشتیم تمام مدت بچه هامون رو اذیت میکردیم، آزار میدادیم به جای تربیت. تمام اعضایی که از این فرقه اومدن بیرون و کتاب نوشتن، مصاحبه کردن، صحبت کردن، دچار افسردگی شدن، دچار PTSD یا همون اضطراب پس از سانحه شدن، استرس های خیلی شدید مدام می اومد سراغشون. حتی خیلی هاشون مشکل های فیزیکی مثل قلب دردها یا تنگی نفس براشون به وجود اومده بود. خیلی هاشون هر شب کابوس می دیدن و اون لحظه ها و خاطرات تلخی که توی فرقه براشون به وجود اومده بود رو تو کابوساشون واسهشون مثلا فلش بک داده می شد. خب اینا همه نشونه های اختلال اضطراب پس از حادثه است دیگه. ممبرهایی که فرار کرده بودن یه سری کمپین های آنلاین را انداختن. خب ما الان یه چند سالی زدیم جلو دیگه، به هر حال تکنولوژی اومده، فیسبوک اومده، اینترنت و اینجور چیزا همه هستش وجود داره و اطلاع رسانی بیشتر شده نسبت به دهه 70 و 80. این کمپین ها یک راهی شد برای قوت قلب دادن به اعضایی که در اون کالت گرفتار شده بودن. امید پیدا کردن که پس ما هم میتونیم آزادیمون رو پس بگیریم و از فرقه خارج شیم. یه سری کامیونیتی آنلاین وجود داره که همه سعی میکنن با شیر کردن احساساتشون، یعنی افرادی که از اون فرقه اومدن بیرون و افرادی که هنوز توی اون فرقه هستن بفهمونن که تنها نیستید، ما هم تمام این مشکلات رو پشت سر گذاشتیم ولی الان زندگی بهتری داریم. بیشتر کسایی که از این فرقه اومدن بیرون با همدیگه در تماسن، برای درمانشون دارن تلاش میکنن، به همدیگه کمک میکنن، سعی میکنن مهارت‌های جدید یاد بگیرن، مهارت‌هایی که خیلی از ماها یاد گرفتیم از دوران کودکی اما این آدم‌ها بلد نیستن. مثال میزنم براتون، خیلی از ماها بلدیم که مثلا چجوری مسیر یا یک آدرسی رو پیدا کنیم، از بقیه بپرسیم یا چجوری نوشته های روی تابلوی خیابونا رو بخونیم. اعضای این فرقه که اومده بودن بیرون بلد نبودن این کارا رو بکنن، نمیدونستن پاساژ چیه، بلد نبودن از خیلی از پاساژها خرید کنن، بلد نبودن توی خیلی از رستوران‌ها چجوری باید برای خودشون غذا سفارش بدن، بلد نبودن دنبال خونه بگردن، واسه خودشون خونه پیدا کنن، اجاره کنن. ببینید واقعا مهارت‌های ابتدایی که خیلی از ماها بلدیم اما اینا بلد نبودن. نمیتونستن برای خودشون بنزین بزنن، نمیتونستن لباس برای خودشون بخرن، خب چون همه چیشون رو تو همون فرقهشون تامین میکردن. و از نظر من
شجاعت و تلاش این افراد که دارن سعی میکنن تا مهارت‌های جدید رو یاد بگیرن در حالی که خیلی سنشون هم بالاه، واقعا قابل تحسینه. درسته که گفتیم این فرقه به خاطر قتل نتونست دادگاهی بشه، قصر در رفته، اما به این معنا نیست که بخواد هیچ جنایه، هیچ گند و گویش هم در نیامده باشه. از جمله جنایاتی که این فرقه مرتکب شده، تجاوز به دختران ماینره، دختران زیر سن قانونی، که دادگاه رسیدگی به این پرونده ها رو به تازگی شروع کرده. خود البرت که توی 11 جنوری سال 2021 مرد، اما یکی از لیدرهای اصلی فرقه که اومده جای البرت به اسم نیمایا اسمیت که 37 سالش هم هست، یک آقاییه، به یه مورد تجاوز جنسی و یک مورد حمله و تعرض به 2 دختر که زیر سن قانونی بودن و عضو این فرقه بودن متهم شد. نیمایا متأهل، یه پسر 6 ساله داره. جرماش بین سالهای 2016 تا 2020 اتفاق افتادن این تجاوزهاش و توی اون زمان اولین ابیوزش به یک دختری بوده که این دختر بین 12 تا 15 سالش بود. اون یکی دختر بین 14 تا 16 سالش بود. من میگم یه دختر اینجوری، یه دختر اونجوری و اسمی ندارم به خاطر اینکه تا الان البته با این موضوع قطعا آشنا شدید اگر با من تو پرونده های قبلی همراه بودید. وقتی که بعضی ها سنشون زیر سن قانونیه و قربانی تجاوز هستن یا چنین شرایطی دارن، خب دولت، گاورمنت، رسانه ها حق ندارن اسمشون رو بیان کنن، علنی کنن، به خاطر اینکه آینده اون دختر ممکنه کاملا تحت تاثیر قرار بگیره. ممکنه که اون دختر بتونه بالاخره از این اتفاق عبور کنه و آینده درخشانتری، آینده بهتری برای خودش داشته باشه. اما اگر اسمش ترند بشه، زندگیش به هم میرزه. برای همین من هم اسمی ندارم به شماها بدم. حالا الان این سوال پیش میاد که چجوری نیمایا به این دخترها تجاوز میکرد و مورد آزار و اذیت جنسی قرارشون میداد. گفتیم که جایگاه بالایی داره دیگه بعد البرت توی اون فرقه و آدم قابل اعتمادیه. از این جایگاه بالاش، از این قابل اعتماد بودنش سوء استفاده میکرد. این دخترها رو به بهانه‌های مختلف توی مکانها و محله‌های مختلف میکشوند، تجاوز میکرد بهشون و حتی خیلی وقتا توی این تجاوزها حالتی اکت میکرد که این هم بخشی از این فرقه ماست. حالا این ابیوزها چجوری علنی میشه توی یک فرقه‌ای که انقدر تلاش میکردن ارتباطشون رو با دنیای خارج از خودشون قطع کنن؟ دیگه سال 2020 و 2021 و 2022 عزیزای من و شما نمیتونید کامل ارتباطتون رو با دنیای مدرن قطع کنید. این دختر به یکی از اعضای خانواده‌اش، اعضای فامیلش که خارج از این فرقه هستن این موضوع رو میگه، در مورد این ابیوزها صحبت میکنه، حالتی که عادیه یک نفر با آدم این کار رو کنه و اون طرف بهش میگه نه اینا ابیوزه، اینا تجاوزه و بلا استثنا تو باید جلوی این آدم رو بگیری. سری میره پلیس رو در جریان میذاره، توی فیسبوک راجع به این موضوع شروع میکنه اطلاع رسانی کردن و خب رسانه‌ای میشه، خبر میپیچه. کلاً هم که پلیس به خون این فرقه خیلی تشنه بود چون شکایت از این فرقه خیلی زیاد میشد، اما از نظر قانونی نمیتونستن برن جلو و کاری براش انجام بدن. واسه همین این موضوع رو، این پرونده رو خیلی سریع پیگیری میکنن. این اتفاقهایی که برای قربانی اول میفته باعث میشه که قربانی دوم هم شجاعت پیدا کنه و بعد از چند ماه اون هم بیاد در رابطه با ابیوزهایی که بهش میشد صحبت کنه. یکی از این قربانی ها توی دادگاهی که حضور پیدا کرده بود یک متنی مینویسه، من بخشش رو براتون میخونم. میگه که آسیبی که آقای اسمیت برای ستیسفای کردن خودش به من زد غیر قابل توصیفه. از اون موقع به بعد من دردهای خیلی شدیدی رو تحمل کردم. من دیگه نمیتونم به هیچ کسی اعتماد کنم، تراست ایشو دارم، مشکلات روانی زیادی برام پیش اومده. کارهای آقای اسمیت نه تنها برای من بلکه حتی برای اعضای خانواده‌ام هم دردناک بود. نیمایا اسمیت وثیقه میذاره تا دادگاه‌ها شروع شه که ببینه یعنی چه حکمی میخوام بهش بدن و توی اون فاصله خودش و همسرش مجبور میشن که به درخواست اعضای فرقه کلاً اون کالت رو ترک کنن.
وقتی دادگاه ها شروع میشه در نهایت نیمایا رو گناهکار اعلام میکنن و بین 30 تا 40 سال زندان بهش میدن. حالا چرا من میگم 30 تا 40 سال؟ چون بعضی جاها نوشته بودن 30 سال حکم گرفته، بعضی جاها نوشته بودن 40 سال حکم گرفته. حالا سوالی که پیش میاد اینه که آیا فرقه 12 قبیله هنوز پابرجاست؟ توی سال 2024 آخرهای 2024 ما هستیم. بله، حتی با وجود گور به گور شدن بنیانگذار اصلی این فرقه یعنی البرت همچنان دارن فعالیت میکنن و بیزنس هاشون هم هنوز در حال اجرا هستن. اون رستوران ها هنوز وجود دارن، هنوز دارن عضو میگیرن و چه کاری ما از دستمون برمیاد برای چنین شرایطی، برای چنین فرقه هایی؟ با ساپورت نکردن این بیزنس ها میشه این سایکل معیوب چنین کالت هایی رو تا حد زیادی شکست و البته با اطلاع رسانی، با صحبت راجع بهشون. پرونده امروز به اتمام رسید. ممنون با من همراه بودید. خیلی پرونده رو مخی بود واقعا. یکی از دلایلی که من مدتی طول کشید تا دنبال کالت برم و بیام براتون از کالت جدید بگم. ببینید کالت ها خیلی منو هرس میدن، واقعا خیلی منو هرس میدن. یعنی یه مشت آدم دیکتاتور زورگو که میان چیزهایی که حتی خودشونم ته ذهنشون ذره‌ای باور ندارن بهش، یا نمیدونم شاید واقعا انقدر سیکن که به چنین زورگویی هایی باور دارن. یه مش آدمی که خیلی ساده‌ان، خیلی نمیدونم چه اصطلاحی به کار ببرم که توهین نباشه، همون ساده رو نگه داریم. آره، آدمایی که ساده انو میارن و بهشون زور میگن، همه دار و ندارشون رو میگیرن. مثلا طرف شاید کلا از دار دنیا یه ماشین فکستنی داره، همونو میاد این فرقه میگیره. طرف شاید مثلا یه تیکه یک گردنبند خیلی نازک داره، همونو میاد این فرقه میگیره. خب خیلی منو ناراحت میکنه و تمام چیزا تو فرقه ها همینه زورگویی، همه چیو از بقیه بگیر، دین ما بهتره، بلا بلا بلا. ولی خب دوست دارین شماها، خیلی دوست دارین، واسه همین سعی میکنم حتما بیشتر براتون پرونده فرقه بیارم. و خب البته یه چیز خیلی خوب دیگه هم داره که عقب‌تر اشاره کردم، همینطوری اطلاع رسانی میشه دیگه. ببینید دهه 70 و 80 و 90 و حتی 2000 و اینا این فرقه همچنان داشت به ابیوزهاش ادامه میداد. گفتم بهتون خیلی شایعه هایی هست که قتل زیاد انجام شده توی این فرقه، ولی کو اویدنسش، کو مدارک فیزیکیش، کو ندارن. اما الان که دیگه سال 2020 و 2024 و نمیدونم 2015 و به هر حال تکنولوژی اومده، اینترنت هست و نمیشه هر چقدر هم طرف سعی کنه یه سری چیزا رو نمیتونه قایم کنه به خاطر وجود تک و علم. پس باید از این آپشن ها استفاده بشه و خب ما هم اطلاع رسانی کنیم، چون آدم فکر میکنه همیشه یه سری اتفاقا مثلا فقط واسه اطرافیان میافته. نه، یهو میبینی یه روز یه فرقه میاد توی قالب خیلی قشنگتر و جینگولتر و جذابتر. ما باورمون از فرقه های چیز دیگه بود، این یه مدل دیگه میاد و ما رو جذب خودش میکنه و زندگیمون از هم میپاشه. پس چقدر خوبه که تمام این الگوهای رفتاری و تمام این به اصطلاح تاریخ کالتا رو آدم بدونه تا اسیرشون نشه. مرسی با من همراه بودید. اگر که این اولین ویدیویی هست که از من میبینید، ما توی این چنل پرونده های جنایی رو بررسی میکنیم. هر از گاهی سراغ دزدی و کلاهبرداری میریم اگر که کیسی ندارم رو جلب کنه. هر از گاهی مثل پرونده امروز راجع به کالت های مختلف صحبت میکنیم، اما 97% 98% محتوای جناییه. پس دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و از ویدیوهای قبلی هم دیدن کنید. مثل همیشه منتظر خوندن کامنت هاتون هستم. کامنت های جذابتون خستگی من رو در میبره. مواظب خودتون باشید. تو پرونده بعدی میبینمتون.